توی این سوال دو تا ماشین A و B در حال حرکت هستند و صورت سوال میگه که در پیچ یک جاده اگر این دو تا ماشین توی یک سطح قرار گرفته باشن و در حال حرکت توی مسیرهای خودشون باشن، در نظر داشته باشید که هر دو ماشین مسیر خودشون رو ثابت نگه دارن و ماشین A شتاب 6 G و ماشین B شتاب 76 G داشته باشه. مشخص بکنید که کدوم یکی از این دو ماشین زودتر به مقطع D میرسن. ضمناً شتاب ها رو گفته که به صورت افقی هست. افقی منظورش این هست که به سمت مرکز پیچ قرار داره. اول مشخص کنید کدوم یکی از ماشین ها زودتر میرسه و بعد مشخص بکنید که ماشینی که دیرتر میرسه چقدر عقب‌تر هست نسبت به ماشین دوم. خب ما دو تا ماشین داریم، دو اتومبیل هست. من این دو اتومبیل رو اطلاعاتش رو بنویسم. یه اتومبیل A هست که اتومبیل A دارای شتاب رو به مرکز برابر با 6 G داره و ضمناً روی مسیری که شعاع انحناش هست 300 فوت در حال حرکت هست. ماشین A روی 300 فوت در حال حرکت هست. اتومبیل B شتابش برابر با 76 G هست و روی مسیر 320 فوت در حال حرکت هست. ضمناً شتاب G هم برابر هست با 32.174 فوت بر مجذور ثانیه. خب ابتدا لازمه بفهمیم که کدوم ماشین زودتر میرسه. برای اینکه بفهمیم کدوم ماشین زودتر میرسه لازمه که زمانهای رسیدن دو اتومبیل رو به خط پایان دی به دست بیاریم. اول بریم سرعت ماشین ها رو به دست بیاریم. میدونیم که رابطه A برابر با V2 تقسیم بر رو برقرار هست برای هر دو متحرک. برای A این رابطه رو استفاده میکنم. اتومبیل A شتاب AN شتاب رو به مرکز رو داریم 6 G، یعنی 6 ضرب در 32.174 برابر هست با V A به توان 2 تقسیم بر رو که هست 300 فوت. خب از این رابطه میتونیم سرعت اتومبیل A رو به دست بیاریم. سرعت اتومبیل A میشه 76.1 فوت بر ثانیه. برای اتومبیل B به همین ترتیب. برای اتومبیل B AN برابر هست با 76 G که G رو داریم 32.174 برابر هست با VB به توان 2 تقسیم بر 320 هم رو هست. پس VB رو میتونیم به دست بیاریم. مقدار VB میشود 88.46 فوت بر ثانیه. خب این مال سرعت های A و B. حالا ببینیم اتومبیل A مسیر رو از نقطه C تا نقطه D در چه زمانی طی میکنه و اتومبیل B این مسیر رو در چه زمانی طی میکنه. خب از چه رابطه استفاده میکنیم؟ به راحتی مینویسیم x برابر با vt، سرعت ضرب در زمان. برای اتومبیل A خب مسیری که قراره اتومبیل A حرکت بکنه این طول هست. میتونیم بنویسیم مقدارش رو شعاعش ضرب در زاویهش رو هم که داریم 60 درجه. 60 درجه یعنی پی سوم. پس برای اتومبیل A به جای x میذارم شعاعش که هست 300 ضرب در 60 درجه بر حسب رادیان پی سوم برابر با سرعت اتومبیل A رو داریم 76.1 ضرب در t زمان. خب t رو میتونیم به دست بیاریم. زمانی که اتومبیل A از نقطه C به نقطه D میرسه میشه 4.126 ثانیه. اتومبیل B چی؟ اتومبیل B روی شعاع 320 فوتی حرکت میکنه. 320 ضرب در پی سوم برابر هست با سرعتش که هست 88.46 ضرب در t.
خب مقدار T یا زمانی که اتومبیل B این مسیر رو حرکت میکنه به دست میاد 3.786 هزارم ثانیه. این نشون میده که اتومبیل B زودتر از اتومبیل A از نقطه یا مقطع D رد میشه. پس اتومبیل B زودتر و در زمان کوتاه‌تری رد میشه. اما موقعی که اتومبیل B از نقطه D رد میشه، اتومبیل A عقب‌تر هست. خب اتومبیل A چه مقدار عقب‌تر هست؟ این دلتا رو صورت سوال میگه به دست بیارید، مقداری که اتومبیلی که دیرتر میرسه از اتومبیلی که زودتر میرسه عقب‌تر هست. مقدار دلتا به چه شکلی پیدا میشه؟ خب دلتا میشه سرعت اتومبیل A ضرب در اختلاف زمانشون، چون اتومبیل B وقتی حرکت کرد و رد شد از مقطع D، اتومبیل A از لحاظ زمانی این مقدار یا اختلاف این مقدار رو عقب هست. پس میتونیم مسافتش رو از این رابطه به دست بیاریم. پس دلتا یا میزان عقب ماندگی اتومبیل A میشه سرعتش ضرب در زمانی که باقی داره تا از نقطه D رد بشه. سرعت اتومبیل A رو داریم 76.1 ضرب در اختلاف زمانی 4.126 منهای 3.786 که اگر این مقدار رو به دست بیاریم میشه 25.874 هزارم فوت. اتومبیل A به اندازه 25.8 فوت از اتومبیل A عقب‌تر هست.